میگم بیدار شو بابا جان، بیدار شو. جناب ملک الموت حضرت عزرائیل علیه سلام الله وقتی به شانه ما زد که بابا جان از خواب دنیا بیدار شو، دارم میبرم به بزم ربوبی، وارد بزم ربوبی میشه در حالی که در دنیا با خدا صادق نبود. مؤمنین رو میبینه، یقول المنافقون و المنافقات، اونایی که با خدا رو راست نبودن، نفاق در ایمان داشتن، به مؤمنین راسخ میگن انظرونا، یه نگاهی، الله اکبر، یک نگاهی، نکتبس من نورکم، من تاریکم، از یمن نگاه تو من هم نوری پیدا کنم. برای بزم ربوبی آمدم، دست خالی آمدم. گاهی دل شب بیدار شید، نماز شبم حال نداشتید، اب نداره، بیدار شید، همونطور دستتون رو باز کنید به خدا، بگید خدایا از من آهی، از تو نگاهی. شبهای ماه رجب همینه، هر شب بلند شیم بگیم خدایا از من آهی، از تو نگاه. مؤمنین میگن اینجا نمیشه. گیلک گفته میشود ارجعوا، برگردید به دنیا، فالتمسوا نورا، از اونجا نور باید بیاری. فضرب بینهم بسور له باب، یک دری زده میشه بین اینها و مؤمنین. این سمت در ظاهره من قبله العذاب، برای اونها عذابه، باطنه رحمه. خب الان که دستمون میرسه، کنونت که چشم است اشکی به بار، فردا روزی میافتیم ته گودی قبر، این چشمی که یک گرد غبار اگر میپیچید میرفت تو چشمون، نمیدونستیم با چه ناز و کرشمه این چشم رو نگهداری کنیم. از همین کاسه های چشم کرمه های قبر میرن و از دهنمون بیرون میان. کنونت که چشم است اشکی ببار. بابا جان الان که زبونت میچرخه، زبان در دهان است، عذری بیار، یه شبی بلند شو یک بار بگو الهی العف، میخره دیگه. در روایت داریم که یک شب بلند شه، نمازم نمیخونه، هیچی، نماز شبم نمیخونه، فقط سرشو بذاره رو خاک بگه الهی عبدک العاصی اتاکا، بنده گناهکارت بعد 40 سال آمد، اما آمد. میخره، خدا مشتریه. در ماه رجب مضاعف. این روایت مراجع رو شرمنده کرده، چه برسد به ماها. میفرماید ان الله تعالی نسب فی السماء الرابعه ملکا، خدا در آسمان هفتم یک ملکی، فرشته ای منصوب کرده که به او یقال له داعی، به او میگن داعی، دعوت میکنه، خواستگاره. اذا دخل شهر رجب، وقتی ماه رجب وارد میشه، ینادی ذالک الملک، اون ملک مأموره، کل لیلة منه الی الصباح، یک شب نه، 2 شب نه، 3 شب نه، همه شبهای ماه رجب از شب تا به صبح این ملک داعی خواستگاری میکنه، دونه دونه بنده ها رو برای خدا خواستگاری میکنه. طوبی للذاکرین، باریک الله اونایی که در